السلام علیکم یار و دوستان محترم هواداری مال بازاری مسشو بر شما دوستان امروز از نرخ و نوهای بازار دیدن میکنیم از بس که برف زیاد باریده است و بازار نه آنقدر هم گرم است. به هر حال ما به همین گرمی ها نگاه نکرده برای شما آمده همین با یک عذاب مشقت بازار همین تا بازار رسیدیم برای شما نوار میکنیم از نرخ و نواهای بازار که ببینید شما نیست هوای بازار در خانگی ها چند است. این 11 ینوری 2023 روبل روسی برابر است به 145 سومانی. کمی هم باشد روبل روسی بالا رفته است، از همون خاطر در بازار گاو هم به فکرم نیست. برای شما کمی هم باشد نوار میکنیم دوستان تا اینکه شما نیست فهمید که در همین هوای خونه که ما نگاه نکرده برای شما اومده با نگوید که نرفتی نه دوستان خونه که بازار نگاه نکرده برای شما نوار میکنیم. برفورد شما کساده 14,000 سوم دوستان جمعه پلیز زور شده همین دل شد باید تید مشتی پول شده گویا بوده ما به همین فهمیدیم ما هم نفهمیدیم یکرم میگیرشونه که من همه رو میگیردم باقی 14,000 و خریدارو باشن نگه این 14,000 خریدیم با میفروشنش خریدارو باشن نگه خرم بازار کمال است دیدید دوستو بازار خالی است بازار خالی حسابی برف زیاد باریدنش در بازار چی گویم مال نیست. یعنی بخور بازار 15,000 کرده است لیکن دلی صاحبش 16 به جذب گفته داره صاحبش میخواد 16,000 فروش لیکن بازار 15,000 ارزش کرده است دوستان. من خودتان سلام گوید من دوستا من برای و مسافرها سحر قدی دور گرفته هوا خنک بازارم خنک خریدار نه یعنی باقی 9,500 کرده است بازار نشه 7,500 بازار در خنکی خیلی قیمت شده است مال نیست حسابی نبودن مال نرخ کمی بالا رفت این هم باشد بر فایده دهقان. نمبر میدونه رقم تلفن 942 06 میتونه زنگ زده خریداری کنید 942 06 60 ای گوشت خنوی نه ای بخور صاحبش 17 میگوید با سودا میشه دو تاق هرچی هم خرید که یخیل هرچی 14 گفته است خریدار اینکه صاحبش 17 گفته از این شما که اصلا خیلی نرخ کرده این نیسته بود نرخ نگه اومده حتما نوار میگرم برای شما. یو چی باسی شان شده کو 10 لیتر شیر داره چی 10 کرد از ابیشن گوه که 10 لیتر شیر دارن 10,000 شون میگوین حساب خنکی هوا نرخ شما 10,000 چندم زایشه بچهش نه چه شیر داره شر شور نیست نه چی میفروشه تا چی میفروشه تا وای رقم تلفن 767 میتونه زنگ زنید خرید ایسا بی علفی گو فروخ سودیان عیب نداشت است از سامانیان شریف گرانتش خطیه اون خیلی میزنه ای باشمی
یعنی گوی اوچه بچه بود است بچه 7 کارتن بچهش نر نه که اوچهش که نر کارتن اینه فکرم زوروشو نمیرسد سال جوشیدنش به فکرم واهیمه میتوبه چه شیر داره الکو 8 لیتر شیر داشته خودت گو من نمیگو خودت گو جمعه را صداش دیدی 8000 حساب کن تاکسیستا روی کار کنه 10 روزی ما حال میرم دعوای گرمی 90 نمیته در خانگی هم پیشکر گرفتی من گوی 3 5 لیتر شیر بوده 3 زایدگی 9000 کرده ندارساله بچهش نر بچهش میشیدگی منه نگو اینچه 3100 سامانی کرده دوستو 3100 سامانی گو خنک خورساده خنک هوا من خنوجین کسر 9400 سامانی ارزشی بقا کرده منه کسر بوده است پایدگی اینه که یا عقابی دیوال پایدگی ها شد 9300 به نداسونیم من این 93 گفتادیم ندارم کسر بوده قصر قصر جان ویاش چند شده که بقچه؟ سودا شد؟ 9000 سودا شد چند؟ چند سودا شده؟ 7300 به نداسو جان حضورش 7300 به حضورش نگفت سویا من اکم من نوجین چر 55 کرده است بزرگ معلوم نه بغض بدونش این 53 سودا شده پوچش که نرخ نکرد از شو 53 خرید همین دو شو بزرگ 24 کرده 1200 نداسو داشته خراب ده رو بودش دیمون می بس بزرگ خیلی هم دو تا براچه رو بزرگ 22 کرده است اولشه هم در یک در 22 کرده اوجین خریده حدوم تو گشته ده چند معلم جان السلام علیکم چند شو چندش گفت دیگه کن 1200 1200 کردن نمیش قرشه این بود برای شما دوستو از نرخ و نواهای بزرگ نوا کردیم بقی واهمه در اومد و همین سردی هوا نگاه نکرده اکای عبدالنبی با ششلیکای بولازت خود مردمی بزرگ را وای میکنن شکماشون سیر میکنن که تو اینکه مردم گشنه نمونه من دوستو ششلیکای بولازت اکای عبدالنبی مرما نهاری تایور امانه دوستو مرما نهاری گرم و دوغش این بود بر شما دوستو از نرخ و نواهای بزرگ و اینچنین هوای سردی زمستان نوار کردیم
باقی سربلند و خانواد باشه. دوستو امروز برای دوستو نرخ و نوا کردیم. یک سگ واهمه، این هم خیلی فرقی بود است منه. بار اول است که میبینیم طرز برکشی گوها رو در ترازوی چهارشنبه بزرگ. دستام ایزان که هست دستام برمی که رفته اوچکش ها داریم نه 410 کیلو 410 کیلو живой вес 410 килограмм аст. ай боқи сарбаланд хонавод бошед. زنگنده